از زمانی که این ویدیو رو دارم ضبط کنم چند وقتی میگذره که یه بازی منتشر کردم و قرار بود ازش یه ویدیو درست کنم که اینقدر طولش دادم و اون بازی هم 1 سال پیش پروژهش ساخته شده و اینم که داری روی صفحه میبینید گیت هابشه، میدونید کامیت هایی که تو گیت هاب زدم. اول از همه خواستم بگم اولین بازیمه و اولین پروژه یونیتی من میشه گفت تقریبا هست که بازیه. فکر میکنم اینترو خوبی بود. همیشه به فکرم میزد که سه تو یه چنل یوتیوب دارید و الان چند نفری رو میشناسی و بعضی وقتا هم تو این کانالا میری بین اون راهنمایی میدی و سوال میپرسن جواب میدی، ولی هنوز یه بازی هم منتشر نکردی. آخه چرا؟ بعد به این نتیجه رسیدم که یه پروژه‌ای دارم رو زمین افتاده، مثلا همینو منتشرش کنم. شاید ایدئال نباشه ولی خب اولین بازیمه و اگه بخوام خودم نقدش بکنم کدهاش واقعا خلاصه با این پروژه هم یاد گرفتم، هم منتشر کردم و خیلی چیزا. و این یه فکته که هر برنامه نویسی از کدی که خودش زده چند وقت بعدش دیگه خوشش نمیاد، یعنی اینجوریه که این آشغال کی نوشته. از نظر لول دیزاین بخوام بازی رو نقد کنم، خب یکم اصول لول دیزاین رو به چیز گرفتیم، میدونی یکم زیاد رعایت نکردیم و همین موضوع باعث شده که یه بازی سخت عجیب غریبه ولی جالبه. اما موزیکایی که داخل این بازی به کار بردم، راستش رو بخوام بگم موزیکاش پلیلیست خودمه یه جوره، یعنی در کنار بقیه سبکایی که گوش میکنم این سبکو خیلی دوست دارم، حتی اسمش هم نمیدونم موجی، واقعا ناراحتم. موزیکاش یه آشنای عزیزی و یکی کانتنت کریتورای خود یوتیوب هم زده که حالا الان تو پلتفرم‌های دیگه محتوا تولید می‌کنه و من اولین تولید کننده محتوایی که تو اولین بار که اینترنت اومد دستم و شناختمش همین بود، کولر دکس. چی شد که من انقدر دیر بازی منتشر کردم؟ چرا مثلا زودتر این کارو نکردم؟ خب میدونی بازیم هیچ آرتی نداشت و منم اینجوری بودم که این یه بازی ساده است که و یکم یعنی ساده از نظر آرت استایل و نمیدونم اصلا آرتی وجود نداره، آرت استایل چی بشه و سخته این مقدار و من هیچ تجربه نسبت به این موضوعات ندارم و هرچی ویدیو راجع به لول دیزاین و اینا میدیدم تو یوتیوب بالا پایین میکردم، بازم انگار مثلا مسیر خودمو میرفتم تو طراحی مراحل و اینجوری بودم که این خوبه، همین خوبه، دست بهش نزن. تا وقتی که یه کد کار میکنه نباید بهش دست بزنی، قانون اول برنامه‌نویسی. به هر حال این بازی رو منتشر کردم و اگه دوست داشتید برید بازیش کنید، خوشحال میشم واقعا. و کانال من اگه تا الان ندیدی و دنبالم نکردی، سابسکرایب هم نکردی، میتونی همین این کارو بکنی. در آینده قرار ویدیوهای آموزشی بلند بذارم و امیدوارم که سرشار از کدنویسی‌های منظم، تمیز و مشتی باشید. شام یا روزگاهتان خوش. خداحافظ.